کمک رسانی در بلایای طبیعی و بحران‌های انسانی میتونه اشکال مختلفی داشته باشه. یکی از اشکال اون اینه که ما به صورت کاملا تخصصی به بحث کمک رسانی میپردازیم و سعی میکنیم به انسان‌ها، هموطنان و هم نوعان خودمون کمک بکنیم. این کمک رسانی میتونه به افرادی باشه که در اثر سیل، جنگ، زلزله یا به هر دلیل دیگه‌ای دچار آسیب دیدگی شدن. میتونه کمک به پناهندگانی باشه که به خاطر هر دلیلی خانه و کاشانه خودشون رو در واقع ترک کردن یا از دست دادن. من به شخصه انقدر خوشبخت بودم، هستم و امیدوارم باشم که به خاطر درسی که خوندم، استادان، آموزگاران و معلمان خوبی که داشتم و در طی این چند سال گذشته به خاطر تجربیاتی که کسب کردم، امیدوارم تونسته باشم مقدار کوچیکی از درد و رنج انسان‌هایی که باهاشون زندگی می‌کنم رو کم کرده باشم. در واقع شغل من مدیریت پروژه‌های کمک رسانی به تمام کسانی که در واقع براتون تعریف کردم. این کمک رسانی میتونه از سیل استان‌های عزیزمون در لرستان و خوزستان باشه، میتونه کمک رسانی به زلزله زدگان استان کرمانشاه باشه و یا میتونه کمک به کسانی که در جنگ در واقع گرفتار شدن یا به پناهندگانی که همونطوری که گفتم خونه و کاشانه خودشون رو از دست دادن. طی همه این سالها سوالی که همیشه ذهن منو به خودش مشغول کرده اینه که ما چطور میتونیم به صورت بهینه به آدم‌ها بهتر و بیشتر کمک بکنیم. برای اینکه بتونم فضا رو یه مقداری براتون ملموس بکنم، یه مثال براتون میزنم. آبان ماه 96، فکر میکنم 21 آبان، ساعت 9:48 شب، کرمانشاه عزیزمون لرزید و انگار که ایران لرزید. من هم مثل خیلی از شماها به سمت تلفن، رادیو، تلویزیون، موبایل خودم رفتم اطلاعات جمع بکنم چه اتفاقی افتاده، عمق فاجعه چقدره و من چجوری میتونم کمک بکنم. خیلیامون شاید با عزیزانمون که توی اون منطقه بودن تماس گرفتیم فقط برای اینکه مطمئن بشیم که حالشون خوبه. بعد از چند ساعت، یه 3-4 ساعت بعد، حدودای نیمه شب بود که یکی از دوستان عزیز من که هنوزم دوست بسیار عزیزیه با من تماس گرفت و گفتش که ما داریم میریم کرمانشاه، نمیای؟ من گفتم کرمانشاه برای چی؟ مگه خبرها رو نخوندی؟ زلزله اومده. ما با چند تا از بچه‌ها توی همین فرصت کم تونستیم یه سری اقلام جمع بکنیم، یه سری پتو و وسایل اولیه خریدیم، یه وانتی گرفتیم و داریم میریم اونجا برای کمک رسانی. تو مگه تا حالا تو منطقه زلزله زده کار کردی؟ مگه تا حالا کمک رسانی کردی؟ با یه حالی که یکم بهش برخورده بود بهم گفتش که تو چه فکر می‌کنی فقط خودت میتونی کمک کنی؟ مگه کمک کردن بلدی میخواد؟ تو که متوجه نیستی مردم اونجا دارن میمیرن، ما باید بریم کمک کنیم. دوست من رفت و من موندم. بعد از چند روز توی خبرگزاری‌ها تصاویری پخش شد از محور اسلام آباد غرب به سر پل که پلیس مجبور شده بود اون محور رو در واقع ببنده. دلیل ترافیک بالایی بود که در اون محور در واقع ایجاد شده بود و خیلی از هموطنانمون به خاطر اینکه بیمارستان سرپل تخریب شده بود بعد به شهرهای دیگه نرسیدن و متاسفانه جان عزیزشون رو در اون راه از دست دادن. من مطمئن بودم و هستم که دوست عزیز من و دوستان عزیز دیگری قصدشون اصلاً این نبوده و اینا در واقع می‌خواستن فقط کمک بکنن. این همون سوالیه که توی ذهن من ایجاد میشه. ما چطور میتونیم از این واکنش‌های هیجانی فاصله بگیریم و بهتر کمک بکنیم؟ سوال پیش میاد چه کسی متولی مدیریت بحران یا مدیریت بلایای طبیعیه؟ دولت، سازمان‌های ذی‌ربط، شهرداری، استانداری، هلال احمر، صلیب سرخ، سازمان‌های مردم نهاد، من، دوستان من، افرادی که میخوان به صورت کاملا انفرادی کمک بکنن، سلبریتی‌ها، افراد شناخته شده، سازمان مدیریت بحران، چه کسی؟ بر اساس تجربه شخصی من جواب جهان شمولی برای این سوال وجود نداره. یعنی هر کدوم از کشورها بر اساس الگوهایی که برای خودشون تعریف میکنن این مسئولیت رو به یکی از این گروه‌ها و دسته‌هایی که من نام بردم یا تعداد بیشتری یا کمتری در واقع واگذار میکنن. ولی چیزی که بین همه این کشورها مشترکه مشارکت چشمگیر مردم در زمانیه که یک اتفاق بحرانی یا یک بلایای طبیعی در یک کشوری اتفاق میفته.
وقتی راجع به این مشارکت مردمی صحبت می‌کنیم، راجع به هزاران و میلیون‌ها صحبت می‌کنیم و این هزاران و میلیون‌ها نشان دهنده انرژی، منابع نقدی، غیر نقدی، اقلامیه که در واقع ما میتونیم به مناطق ارسال بکنیم. ما چطور میتونیم بهتر از اینها استفاده بکنیم؟ معمولاً مشارکت‌های مردمی به 4 دسته تقسیم میشن. قسمت اول مشارکت مردمی برای واریز مبالغ نقدی، غیر نقدی و اقلام به سازمان‌های دولتی و یا سازمان‌های زیرربط. عذر میخوام. دوم مشارکت مردمی به صورت کمک کردن به خیریه‌ها و سازمان‌های مردم نهاده. سوم مشارکت فردی ماست. دوست عزیز من آستین‌های خودش رو بالا میزنه، وانت رو پر میکنه، به منطقه میره. و آخری مشارکت مردم از طریق انتخاب کردن یه فرد معتمد که معمولاً حالا یک سلبریتی هست یا یک فرد شناخته شده هست. ما به اونها اطمینان میکنیم، مبالغ خودمون رو، اقلام خودمون رو در اختیار اونها میذاریم و اونها رو راهی مناطق در واقع آسیب دیده میکنیم. چه اشکالاتی پیش میاد؟ طی سالهای گذشته به دلایل مختلف به خاطر ضریب اطمینانی که در واقع مشارکت مردمی توی ایران داره، 2 دسته بسیار چشمگیر هستن. یکی کمک‌های فردیه و یکی کمک‌هایی که ما در واقع به سلبریتی‌ها و افراد شناخته شده میدیم و از اونها تقاضا می‌کنیم که کمک رسانی رو به جای ما انجام بدن. بحران معمولاً 3 قسمت داره: قبل از بحران، حین بحران و بعد از بحران. در اینجا من در واقع درباره حین بحران و اون واکنش‌های هیجانی صحبت می‌کنم. مثالی که براتون زدم: بسته شدن جاده، ترافیک، از دست دادن جان متاسفانه تعدادی از هموطنانمون، توزیع ناعادلانه کالاهایی که ما ارسال میکنیم. ما وقتی اونجا میریم تخصصی نداریم، احاطه نداریم به منطقه رو نمیشناسیم، به شهرها و روستاها یا بخش‌های اطراف نزدیکتر به مرکز کمک رسانی هامون انجام میدیم و اونایی که در اطراف هستن متاسفانه از یاد میرن. اقلامی که ما پخش میکنیم هماهنگی با هم نداره. در یک قسمت ما وارد پخش تن ماهی و حالا کنسرو میشیم، در بخش دیگه‌ای حالا برنج و ماکارونی و روغن پخش میکنیم. تنش بین خانواده ها و کسایی که با هم در ارتباط هستن ایجاد میشه. از اون مهمتر مسائل تغذیه‌ای افراد رو در نظر نمیگیریم. نیازهای خاصی وجود داره برای خانواده هایی که زنان باردار دارن، کودکان زیر 2 سال دارن، افرادی در خانه هستن که از بیماری‌های خاص رنج میبرند و یا معلولیت‌های حرکتی، جسمی و روانی که به نیازهای دیگه‌ای در واقع نیاز دارن. یعنی نیازمندی‌هاشون کاملا متفاوته که ما اونها رو در نظر نمیگیریم. کنترل جمعیت. وارد منطقه‌ای میشیم، تجربه کنترل جمعیت نداریم، جمعیت به سمت ما هجوم میاره و متاسفانه کرامت انسانی خیلی از هموطنان و هم نوعانمون زیر سوال میره و خدشه‌دار میشه. ما مشکلات و بارهای روانی روی بازماندگان میذاریم. جملاتی مثل خدا رو شکر که زنده ای، تو الان باید قوی باشی که بتونی به بقیه خانواده کمک کنی، اونا الان به تو تکیه میکنن. این جملات میتونه بار بسیار بسیار سنگین و تبعات بسیار سنگینی در طولانی مدت برای بازماندگان داشته باشه، برای کسی که در یک لحظه خانه، کاشانه، سرمایه و تمام عزیزانش رو از دست داده. پول‌ها و منابع نقدی که به سمت در واقع سلبریتی‌ها و افراد شناخته شده واریز میشه، به خاطر اینکه برنامه مدونی وجود نداره، به خاطر اینکه کاملاً عکس‌العمل‌هایی که ما نشون میدیم هیجانیه، پول‌ها میمونه، خرج نمیشه و این یک سرخوردگی برای کسانی که تونستن در 24 ساعت، 48 ساعت یا یک هفته اول پول‌های خودشون رو واریز بکنن، یه سرخوردگی دارن که اون پول‌ها در واقع استفاده نشده. خیلی وقتا به خاطر اینکه این پول‌ها حالت قانونی یا ثبت قانونی نداره بلوکه میشه. یک سرخوردگی دیگه. اتفاق بعدی که میفته که به نظر من به شخصه یکی از ناراحت کننده ترین هاست، سوء استفاده از آسیب دیگران در فضای مجازی است. ما به منطقه میریم، از کودکان، سالمندان عکس میگیریم، باشون مصاحبه میکنیم، ازشون ویدیو درست میکنیم و متاسفانه فقط و فقط از اونها در فضای مجازی استفاده میکنیم برای اینکه نشون بدیم که ما رفتیم و کمک رسانی کردیم.
راجع به شکلش صحبت کردم، راجع به مشکلاتش صحبت کردم و امیدوارم بتونم یه مقدار کوچیکی یک راه حلی رو هم نشون بدم. چون راجع به 2 دسته بیشتر تاکید کردم. یکی مشارکت‌های فردی و یکی مشارکت‌ها از طریق سلبریتی‌ها و افراد شناخته شده. به عنوان فرد غیر متخصص، قبل از اینکه اتفاقی بیفته ما میتونیم بر اساس علاقه شخصی خودمون سازمان یا در واقع ارگانی که حالت مردم نهاد داره و ثبت شده قانونی هست رو بر اساس علاقمون در واقع انتخاب کنیم. بعضی از ما دوست داریم کمک بکنیم به کودکان کار. بعضی ها دوست داریم وارد کمک کردن به حیوانات بشیم. محیط زیست، زنان سرپرست خانوار، بیماری های خاص، کسانی که از سرطان و بیماری های دیگه رنج میبرن. انتخابشون میکنیم. تعداد سازمان هایی رو که وجود دارن رو میتونیم در موردشون مطالعه کنیم. نگاه بکنیم فعالیت های قبل و بعدشون رو، ببینیم اونها چی کار کردن تا حالا. در چه جاهایی در بلایای طبیعی یا بحران‌های انسانی که پیش اومده در واقع پاسخگو بودن. باهاشون ارتباط بگیریم، بهشون سر بزنیم. ماهی 1 بار نه، 2 ماه 1 بار نه، 3 ماه 1 بار، 2 ساعت 3 ساعت از وقت خودمون رو تخصیص بدیم به اینکه باهاشون صحبت کنیم. سازمان‌هایی که زمان ندارن پاسخ شما رو بدن و سازمان‌هایی که زمان ندارن با شما وقت بگذرونن و فقط درگیر امور روزمره هستن معمولاً نمیتونن سازمان‌هایی باشن که شما بتونید به صورت کاملاً تخصصی بهشون اطمینان کنید. سازمان‌هایی که در تمام پاسخگویی‌ها آب، سرپناه، بهداشت، کودک، زنان، بیماری، در همه اینا در واقع کار میکنن، متخصص نیستن. مثل طبیبی میمونن که میخوان برای تمامی در واقع اعضای بدن طبابت کنن. سازمان خودتون رو انتخاب کردید، متاسفانه اتفاق ناگواری افتاده و شما میخواید کمک کنید. به انتخاب خودتون احترام بگذارید. سازمان یا سازمان‌های خودتون رو انتخاب کردید، میتونید مبالغ خودتون رو، اقلام خودتون رو بفرستید. اونها سعی میکنن که به بهترین نحو ازش استفاده بکنن. بحران تموم میشه. وارد قسمت بعد از بحران میشیم. این سازمان‌ها معمولاً شروع میکنن درس آموخته‌های خودشون رو، در واقع گزارشات کاری خودشون رو به صورت مدون ارائه میدن. این دوباره زمانی است که کار شما شروع میشه و شما شروع میکنید به خوندن در واقع فعالیت‌هایی که اونا انجام دادن. بیشتر آشنا میشید. ازشون بخواید که پاسخگوی شما باشن برای کمک‌هایی که شما در واقع در اختیارشون گذاشتید. اونها هم نسبت به شما پاسخگوان و هم نسبت به کسانی که کمک‌ها رو براشون ارسال کردن. دسته دوم، سلبریتی‌ها و افراد شناخته شده عزیز. ما هممون مطمئنیم که شما در کار خودتون خبره هستید. شما یک استاد برجسته، یک ورزشکار حرفه‌ای، یک هنرپیشه مثال زدنی و شاید یک فرد بسیار بسیار معروف در فضای مجازی باشید. ولی آیا شما میتونید که مدیر خوبی برای پروژه‌های کمک رسانی باشید؟ فکر میکنم که جواب این سوال منفی است. ولی شما از سرمایه‌ای برخوردارید که میتونه به ما کمک بکنه. و اون سرمایه مقبولیت و اطمینانی است که در واقع جامعه یا در واقع بدنه جامعه نسبت به شما داره. شما میتونید سفیر خوب سازمان‌های شناخته نشده، سازمان‌های کوچکی که به صورت کاملا تخصصی در امر پاسخگویی به بلایای طبیعی و بحران‌های انسانی کار میکنند. شما میتونید با اونها ارتباط بگیرید. قبل از بحران اونها رو بشناسید. اونها رو به ما معرفی کنید. باهاشون جلساتی بگذارید. بهشون کمک بکنید. و ازشون بخواید که در واقع برای کمک‌هایی که به ما میکنن یا در واقع به آدم‌هایی که آسیب دیده هستن میکنن پاسخگو باشن. کاشتن چند درخت در استانی که داره از خشکسالی رنج میبره نمیتونه کارساز باشه. فرستادن آب معدنی به استانی که داره با یکی از بزرگترین خشکسالی‌های شاید قرن بشه اسمش رو گذاشت نمیتونه آسیب رو کم بکنه. این دقیقاً همون بخشی است که شما میتونید به ما کمک کنید. به ما اجازه بدین که ما بهتون اطمینان بکنیم. به ما اجازه بدید که ما سازمان‌ها رو از طریق شما بشناسیم. چون این شما هستید که ما بهتون اطمینان داریم. همه با هم امیدواریم که بتونیم
در اتفاق ناگوار بعدی اگر پیش اومد بتونیم ذره‌ای از درد و آلام هم نوعانمون و هموطنان خودمون رو کم بکنیم. و در آخر امیدوارم که غمگین نباشید، چون من مطمئنم که حال جهان بهتر خواهد شد. ممنونم.